الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ومما إنما يتقبل الله من المتقين. ألا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. به نیابت از لسان اصحاب مصیبت، سادات محترمه موجود، اولیای امور و بازماندگان این مصیبت، سادات حسینی، موسوی و اخصا خمیر حدود و نوجوان حاج سجادی و فرزندان سببی، مجازی و فرزندان حقیقی سیده پاک در گذشته از جمیع مؤمنان شرکت کنندگان در مجلس ترحیم، شما قربان فاضلین در محفل جهان سپاس، تقدیر و تشکر. اجرکم علی الله و من الله تعالی التوفیق. رحم الله تعالی للجميع من هذا الفاتحة بنية غفران مع الصلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب ملك الناس إله الناس بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب